بسم الله الرحمن الرحیم. زندگی در صدف خویش گهر ساختن است. در دل شعله فرو رفتن و نگداختن است. عشق از این گنبد در بسته برون تاختن است. شیشه ما ز تاک فلک انداختن است. سلطنت نقد دل و دین را ز کف انداختن است. سلطنت نقد دل و دین ز کف انداختن است. به یک داو جهان بردن و جهان باختن است. حکمت و فلسفه را همت مرد باید، تیغ اندیشه بر روی دو جهان آختن است. حکمت و فلسفه را همت مرد باید، تیغ اندیشه بر روی دو جهان آختن است. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست. از همی خاک جهانی دیگر ساختن است. حکمت و فلسفه را همت مردی باید، تیغ اندیشه بر روی دو جهان آختن است. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست. از همی خاک جهان دیگر ساختن است.